خب برای برنامه دادن اپلیکیشن ها و ماژول های برند HTML از نرم افزار HDL باسپرو که مخصوص همین برند است استفاده میکنیم. قبل از اینکه ما شروع کنیم این نرم افزار رو وصل کنیم به خود هوشمند، باید ماژول IP مون رو وصل کنیم به مودممون و IP پیشفرضش رو عوض کنیم. شما اولین کاری که میکنید، من حالا پروژه رو قبلا تعریف کردم، اینجا اسم پروژه رو میدید و دکمه کریت رو میزنید، به اسم اون پروژه ساخته میشه. ما پروژه رو اینجا ساختیم، وارد این پروژه میشیم. در صفحه اول که وا میشه شما باید اول گیتوی رو پیدا کنید. دقت کنید این IP سیستم من هستش که الان این نرم افزار IP سیستم منو شناخته. به صورت پیش‌فرض قطعات برند HTML ماژول IPش 192 168 10 250 ولی چون سیستم ما یک هست همدیگه رو پیدا نمی‌کنن. برای این کار ما میایم تو ادوانس سرچ، گزینه سرچ نتورک دیوایس، اینو که بزنیم فقط ماژول های مربوط به نتورک یا به حساب همون آی پی مون رو پیدا میکنه. من سرچ رو که بزنم یک ماژول پیدا کرده، گفته سابنتت 1، دیوایس آیدیت 0 و آی پیش اینه. من قبل از اینکه شروع به رکورد کنم اینو عوض کردم. اول این 10 250 بود، روترش بوده 0 250. من وقتی که اینو وارد شدم اینو کردم 1 250، اینم 1 و سیو میزنم. بعد از این کار آی پی ماژول آی پی من با آی پی مودم من هم پول میشه هم رنج میشه. نگاه کنید الان این 126 ماژول آی پی من 1250. حالا میتونم اینو پیدا کنم. ببینید وقتی هم رنج بشن من سرچ رو بزنم خود ماژول آی پی و لیست دستگاه هایی که روی سیستم من هست، روی تابلوی من هست و یکی یکی برای من پیدا میکنه. این لیست قطعاتی که هستش چون مال طبقه پنجمه. ببینید ما یه سابنت آیدی داریم. سابنت آیدی ما میایم اسمشو میذاریم تابلوی پنجم که مربوط به طبقه 5. من این شکلی تعریف میکنم براش. دیوایس آیدی شماره دیوایس ها و دستگاه هایی هستش که من توی تابلوی خودم دارم. اینجا مدل هستش، یه نیم داریم که نامگذاری میکنیم. اون روز نامگذاریش اسمش نیستش الان. نامگذاری میکنیم و اینجا یه سری توضیحات داده که هر کدوم از ماژولام توضیحاتش هستش. ببینید به صورت پیش‌فرض ما یه سری از این پروژه رو تا یه حدودی پیش رفتیم. هر کدوم از قطعات یک سابنت آیدی و دیوایس آیدی پیش‌فرض داره که تکراری هستش. وقتی دستگاه رو با این سیستم میذاریم جستجو کنیم، بعضی از این سابنت آیدی ها و دیوایس آیدی ها تکراری هستش. به خاطر اینکه ما تکراری ها رو بدونیم کدوم هستش، تمام قطعات موجود در تابلومون رو میکشیم، یک دونه وصل میکنیم، بعد سرچ میکنیم. هر بار که سرچ کردیم اون دستگاهی که اضافه میشه شماره‌شو طبق اون استانداردی که از پیش داریم مینویسیم. تا اینجا ما اومدیم قطعاتمون رو اول سابنت آیدی ها و دیوایس آیدی ها رو تعریف کردیم. حل. فقط ما قطعات تابلوی رو فیشاشو کشیدیم، هر کدوم رو سرچ میکردیم، وقتی که اضافه میشد سابنت آیدی و دیوایس آیدی رو میدادیم. ولی یه سری قطعاتی هست که داخل واحد است، مثل تاچ پنل ها، مثل سنسورهای سقفی. اینا رو دیگه ما نمیتونیم فیششو بکشیم سرچ کنیم بیاد اضافه شه. باید از یه سری کلاکه استفاده کنیم. مثلا ما دو تا توی این ساختمون دو تا اینوای رو داریم. ببینید اینوای تاچ 4/3 اینچ، تاچ 4/3 اینچ، دو تا اینوای رو داریم. از کجا بفهمیم کدوم یکی مربوط به سالن، کدوم یکی مربوط به اتاق مستره؟ یه سری کلک‌های ظاهری میزنیم. ببینید ما میریم تو تنظیماتش. حالا تنظیمات بعدا به صورت کامل دقیق خواهم گفت. تو صفحه اول ما یه چیزی داریم به نام UI. صبر می‌کنیم اول قطعه رو بیاره به صورت کامل. لودش نکردم. خب ببینید گفتیم بریم داخل داخل خود اینوای رو. وقتی که وارد بشیم اینجا تو صفحه اول این توضیحات اینا همه داده خواهد شد. ما یه گزینه UI داریم، یعنی چیدمان صفحه. ببینید چیه چیدمان پیش‌فرض اینجا داره. من به خاطر اینکه همه اینوای ها یه چیدمان پیش‌فرض داره، از کجا بفهمم کدوم اینوای رو کجا قرار داده؟ دیگه من نمیخوام فیششو بکنم. یکی از این آیکون ها رو پاک میکنم، دیلیت میکنم و سیو میکنم. مثلا من میام این موزیک رو از اینجا انتخاب میکنم، دیلیتش میکنم، سیو میزنم. اینم بسته، اینم سیو. حالا میرم تو این دوتا اینوای رو نگاه میکنم کدوم یکی دکمه موزیک از توش پاک شده. اونی که پاک شده میفهمم مال کدوم اتاق هست. این روش این که ما تاچ پنل هامون رو پیدا کنیم بدون اینکه خواسته باشیم.
دکمه فیش سوکت وگوش رو بکشیم و برقش رو قطع و وصل کنیم. یه تاچ پنل دیگه داریم، تاچ پنل های DLP. دقیقاً اینها هم ببین من توی این پروژه 2 تا DLP دارم. اینم میرم داخل شکل ظاهریش رو یه تغییری ایجاد میکنم از داخل چیدمانهاش تا ببینیم کدوم هست. و 6 باتم ها، من تو 6 باتم برم، این یکم متفاوت تره، ساده تره. توی 6 باتم من میتونم یه دکمه تعریف کنم، دکمهشو وقتی میزنم قطع و وصل بشه، بفهمم مال کدومه. مثلا بیام اینجا بهش آدرس بدم، بگم برو لامپ 1 رو خاموش روشن کن، بعد تاچ پنلامو یکی یکی بزنم، هر تاچ پنلی که اومد لامپ 1 رو خاموش روشن کرد میفهمیم اون تاچ پنله. یه روش ساده تر هم داره، تو تب آدرس اگر نگاه کنه رنگ بندی داره. من در حالت روشن بودن آبی پیش فرضه، در حالت خاموش بودن مثلا سفیده. میام اینجا رنگ یکی رو میذارم مثلا زرد، اوکی و سیو. حالا نگاه میکنم در حالت خاموش کدوم یکی از اینا رنگش زرده، اون تاچ پنلی که رنگش زرده میفهمم کجا هست. این روش شناسایی و پیدا کردن تاچ پنل ها هست. پس ما تاچ پنلامون رو یکی یکی باز پیدا میکنیم، طبق برنامه‌ای که از پیش داریم سابنت آیدی و دیوایس آیدیشون رو بهشون میدیم. میمونه سنسورهای سقفیمون. ببینید سنسورهای سقفی اسمشون از 8 سنسور این وان. کارشون سنسور 8 کاره‌ای هستش. ما 2 تا رو فعلا تعریف که پیدا کردیم، یه دونه هنوز همون پیش‌فرض قبلی هست. از کجا بدونم مال کدوم اتاقه؟ ببینید میام داخلش، حالا تو این یکی نشون میدم. میام داخل، وقتی که باز میکنیم تو صفحه اول لود بشه، تو همون تب اول که نمیشه IR کد، اینجا سمت راست یه سری سنسور استاتوس، وضعیت سنسورامو در لحظه داره نشون میده، اینکه درای کنتاکتاش وصله یا نه، میزان نوری که توی اون اتاق هست، یا PIRش داره نشون میده آیا سنسور حرکت میبینه یا نمیبینه. من تیک آپدیت رو میذارم، میرم زیر همه سنسورام، هر چند وقتم رفرش رو بزنید، چون بعضی وقتا آپدیتش هر 1 دقیقه خودش رو آپدیت میکنه، شما تون آپدیت رو بزنید. یکی از دوستان بره زیر سنسور دست تکون بده، هر وقت رفت زیر سنسور دست تکون دادید این گزینه PIR نوشته نو موومنت تبدیل میشه به موومنت. این مال اتاق چیزه، مال این اتاق نیستش. وقتی که تبدیل شد به موومنت میفهمیم که مال کدوم اتاقه. حتی روش دیگه هم داره، بعضی وقتا سنسور موومنت رو نمیخواین انجام بدیم، ببین برایتنس رو در لحظه داره به ما نشون میده، میزان روشنایی رو. یه زمانی بود که دوستان میومد یک پلاستیک سیاه جلوش میگرفت، نگاه میکرد هر کدوم از اینا تاریک شد، میفهمید کدوم اتاق برایتنس تغییر کرده و به این طریق ما میام سنسورهای سقفیمون رو شناسایی میکنیم و آدرس دهی میکنیم. الان من سنسور حالمو پیدا کردم، سنسور مسترمو پیدا کردم، اتاق وسط که هنوز وصل نشده. این سنسور مال اتاق شماره 2 هستش. این میشه شماره 1 45 43. یه استاندارد ما برای تعریف کردن قطعات تو شرکت خودمون داریم. حالا تو ضبط هم میگم ضرر نداره. ببین ما قطعات تابلویی رو بین 1 تا 20 هر چه قطعه تابلو داریم شماره گذاری میکنیم. قطعاتی که روی دیوار هستن از 20 تا 40 شماره گذاری میکنیم. قطعاتی که روی سقف هستن از 40 تا 60 شماره گذاری میکنم. معمولا هال یا سالن از 1 میگیرم یا از 0 شروع میکنم. اتاقها رو به ترتیب بعد از اون میذارم. مثلا توی اینجا الان نگاه کنید 12 کانال رله اومدم 51 طبقه پنجم، قطعه اولم، قطعه دوم، سوم، چهارم تا اینجا تمام این 12 قطعه داخل تابلوی من هست. پس من 1 تا 12 گذاشتم. بعد این که نوشته 520 این اولی چیه؟ اینوایرو تاچ من هست. تاچ سالن رو من 20 میذارم، بعدش مستر رو میذارم 21، اتاق کناریش 22، اتاق کنارداریش 23. این واحد که داریم قطعاتشون میگه واحد سخابه. باز میام اینجا 24 یه راهرو داریم و یکی دیگه داریم. اینها رو هم این شکلی شماره گذاری میکنیم. و در نهایت سنسورهای سقفی ببینید 8 سنسور این وان. من اینجا سنسور سقفیایی که دارم بذار سرچ رو بزنم تا دوباره سورت بشه. 1 سنسور، 2 سنسور، 3 تا سنسور داریم. 40 سنسور سالن منه، 41 دوباره مستر من هست، 42 اتاق کناریه که هنوز نصب نشده و 43 که اینجا میبینید و قراره الان تو سورت بشه بیاد پایین 43 مال اتاق آخر من هست. یعنی طبق استانداردی که داریم. وقتی ما استاندارد داشته باشیم تو پیدا کردن قطعات تو هر ساختمونی میدونیم که از این قطعات رو چجوری پیدا کنیم. این شد روش پیدا کردن قطعات در سرچی که ما میایم اینا رو انجام میدیم و نامگذاری میکنیم. حالا چون کارمون سختم نباشه و مشکل بر نخوریم، اینجا ما میام برای هر کدوم اسم میذاریم. مثلا این ماژول اول ما اسمش ماژول IP، من اینجا بنویسم IP
که دیگه غیر از اینکه من شماره رو دارم میبینم اسم و کاربردش هم ببینم. مثلا این یکی چی نوشته؟ ریله 12 کانال، اسمشو مثلا میذارم ریله اول، ریله 1. به همین ترتیب یه دونه اسم میدیم. اولین کاری که میکنیم ما در زمانی که کامپیوتر رو نصب میکنیم، اولین کار سابنت آیدی ها رو میدیم، دیوایس آیدی ها رو میدیم و اسم گذاری میکنیم. این میشه اولین مرحله که شما با سیستم وصل میشین و قطعات رو شروع میکنیم به برنامه نویسی.